السلام علیکم شاگردای عزیز، امیدوارم خوب باشه و صحتمند باشین. بازم خوش آمدید در یک ویدیو جدید آموزش زبان انگلیسی ما. بازم ما یک چند فقرات کوتاه داریم که روزمره زیاد استفاده میشن. آنها را شما امر تکرار کنید و همچنین پیشخط حفظ کنید و بنویسید. wake up wake up بیدار شوید. don't tell lie don't tell lie دروغ نگویید. how can I چطور میتوانم. clean it این را پاک کنید. این را پاک کنید. tell truth راست بگویید. keep away دور بانید. look at me طرف ما ببین. طرف ما ببین. you know it این را شما میدانید. این را شما میدانید. keep it on آن را نگاه دارید. never هیچ گناه. don't worry نگران نباش. don't use mobile گوشی را استفاده نکنید. take it این را بگیرید. take care مراقب باش. write a letter یک نامه نوشته کنید یا بنویسید. write a letter یک نامه نوشته کنید یا بنویسید. این هم فقرات کوتاه بود که روزمره زیاد استفاده بشه. برای شما تکرار کردم. شما اینا را حفظ کنید و پیش خود بنویسید. دوستای عزیز، اگر درسای ما خوشتان داد، چینل یوتیوب ما را لازم سبسکرایب کنید و همچنان صفحه فیسبوک ما را لایک کنید. تشکر و خیر باشین. خدا حافظ.